درود بر شما وطنان گرامی، مشیری هستم در خدمت شما. برنامه سرزمین جاوید را اجرا میکنم. امروز دوشنبه است، هشتم از ماه جون سال 2009 میلادی. در روزهای دوشنبه به مدت یک ساعت نیم در حضور شما هستم، در باب مغالطات صحبت میکنیم. امروز هم البته مطالب مربوط به انتخابات رو پی خواهیم گرفت و مطالب و مسائل مربوط به آن. اجازه فرمایید که یک غزل طبع معمول برای شما بخوانم. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. اگر غم لشکر انگیزد که خون عاشقان ریزد، من و ساقی به هم سازیم و بنیادش براندازیم. شراب ارغوانی را گلاب اندر قدح ریزیم، نسیم عطر گردون را شکر در مجمر اندازیم. چو در دست است رودی خوش، بزن مطرب سرودی خوش، که دست افشان غزل خوانیم و پاکوبان سر اندازیم. صبا خاک وجود ما بدون عالی جناب انداز، بود کن شاه خوبان را نظر بر منظر اندازیم. یکی از عقل می لافد، یکی طامات می بافد، بیا کین داوری ها را به پیش داور اندازیم. بهشت عدن اگر خواهی، بیا با ما به میخانه، که از پای خمت یک سر به حوض کوثر اندازیم. سخندانی خوشخوانی نمی ورزند در شیراز، بیا حافظ که تا خود را به ملکی دیگر اندازیم. بله، حافظ شیراز. خدمت شما عرض کنم که داستان انتخابات، تب انتخابات بالا گرفته است و مردم شاد و خرم فرصتی به دست آوردن برای اندکی شادی. تلفنی به من کرده بودن از تبریز، به قدری بوق و سر و صدا بود در خیابون که من نمیشنیدم این هموطن عزیز دوست گرامی چه میگفت. تا رفتن جای دیگر اندکی صحبت کردیم و در تهران و شهرهای دیگر هم گویا وضعیت چنین است. باری تا اونجایی که بنده میفهمم از ماهیت این رژیم، و عرض کردم که این در حد مردم ایران واقعا نیست، این کارها یک ترفند بزرگی است به گمان من از سوی رژیم، که ممکن است این ترفند و نیرنگ که به منظور و مقصود تداوم این رژیم به کار رفته به نفع مردم هم باشد. عرض شود که دو آیه در قرآن هست و مکرو مکرن و مکرنا مکرن و هم لا یشعرون، یعنی اونها حیله کردند، حیله‌ای و ما حیله کردیم، حیله‌ای که ولی اونها نمیدانستند که ما حیله میکنیم. یعنی زمانی که اونها حیله میکردن ما میدانستیم، اما ما پشت درهای بسته حیله کردیم و اونها نمیدانستند. جای دیگر هم در باب مکر الله صحبت کرده است، میگوید که مکرو و مکر الله و الله خیر الماکرین، یعنی اونها کلک زدن، ترفند زدن و خدا هم کلک زد، اما خدا بزرگترین تزویرکاران و حقبازان است. این کار آخوند و ملا و مکر و تزویر و ریا بوده از روز اول. یعنی وقتی من نگاه میکنم به این داستان آخوندها و این انتخاباتشان و اینها، شما خودتون نگاه کنید ببینید داستان چگونه است. مسئله اینها مسئله یک عده دزد پاچه ورمالیده گرسنه چشم است که یک دهی رو گرفتن، املاکش رو بین خودشون تقسیم کردن، مقاومتی اگر بوده از بین بردن، کشتن و شلاق زدن و به خاک سپردن و گورستان‌های پنهانی و زندان‌ها و اینا همه این کارا رو کردن، بعد از 30 سال حالا تعزیه گرفتن. این مردم ده بیچارا که همه از ترس اینها نمیتونن قدم بزنن، فرصت پیدا کردن که بیان تماشای تعزیه. این یک تئاتریست دوستان، این توهین است به انتخابات. عرض کردم این که ممکن است این به نفع مردم باشد، یک گام به جلو باشد، حرفی نیست، اما بر روی هم شما ماهیت این قضیه نگاه بکنید. درست تعزیه گرفتن، مردم رو سرگرم کردن که حسین مظلوم تر بود یا زینب، ابن سعد ملعون تر بود یا شمر، خولی بدتر بود یا سنان. داستان سر همین هاست. این 4 نفر رو نگاه کنید، هر 4 تا رژیمی هستن، محسن رضایی و
اون یارو نمیدونم که همین آقای موسوی و این آقای احمدی نژاد و اون یکی آخونده، اینا همشون از خود رژیم هست، یعنی از قبیله مردم نیستن. اینها هر چهار نفر عمله ظلم بودن، عملجات ظلم هستن و اینها برای نگهداری نظام آمدن و عرض میکنم که اولویت نگهداشت نظام هست. و عرض شود که حالا بقیهش دیگه حشو زوائد هست که دیگه حالا مردم چه میخواهند و ما چه میکنیم و این قولهایی که میدهند و اینها. و وقتی که این مناظره رو من نگاه کردم، مناظره آقای احمدی نژاد و این آقای موسوی نگاه کردم، نهایت برمیگردد به داستانهای مربوط به پارتی بازی و فساد مالی و از این حوزه بیرون نمیره در واقع. حالا این آقای موسوی هم میگه شما آبروی ایران را بردید، ابدا صحبت اسلام نیست. ملازم فرمایید که مطلق از اسلام سخن به میان نیست، به جهتی که مردم ما کمبود اسلام که نداشتن برای انقلاب، مردم ما آزادی میخواستن، همه چیز هم داشتن در روزگار شاه، مردم ما همه چیز داشتن، حالا کم و زیاد فقر هم بود اینها به هر صورت، اما بر روی هم اون چه کمبودش بیشتر از هر چیز دیگری محسوس بود آزادی سیاسی بود، نبود روزنامه ها بود، سانسور بود، نبود فعالیت های سیاسی بود، این خلع بود و این فقدان بود که سبب انقلاب شد. و آخونده آموختن که اگر اون رژیم از مردم فاصله گرفت و به خصوص در 12 سال این نخست وزیری اون آقای هویدا یک سره حقوق مردم نادیده گرفته شد و بعد منفجر شد مملکت، ما بایستی که یک عرض میکنم سوراخ امنیتی، یک دریچه امنیتی باشد که این فشارها در مردم جمع نشود. این است که میشنند به هم حمله میکنند، چنون که گویی عرض کنم این امر حقیقی است. و بعد روی همین سخن هاست که ما چیزها میفهمیم. خیلی هم جالب هست اتفاقا این صحبت ها از نظر علم مغلطه بسیار جالب هست. این احمدی نژاد بسیار مغلطه میکنه و مقصود اصلی نگهداشت این رژیم هست، فراموش نکنیم. یعنی صحبت از نظام که میشود یک تکه هست در بخش 6-9 که از زبان عرض کنم که آقای در دقیقه 1:20 که از زبان آقای موسوی مسئله نظام پخش شده و بعد حرفش رو خورد و معذرت خواهی کرد. یعنی ما به نظام، این نظام خوبی است، در حالی که ما میدانیم مشکل مردم ما این نظام فقاهتی است، مشکل مردم ما این قانون اساسی است که قرآن و شرعیات است، این قانون اساسی مملکت نمیتواند باشد. مشکل اصلی ما نهادهای غیر دموکراتیک و سرکوبگر و کنترل هست، مثل همین شورای نگهبان و شورای مصلحت نظام و این همه داستان‌های پلیسی که به موازات هم این سازمان‌ها رو درست کردن برای کنترل مردم. ببینیم در این 30 سال گذشته اینا چه تعداد مردم رو بردن شلاق زدن، چه تعداد برای مردم رو پرونده سازی کردن، چه تعداد به مردم چه توهین شد بشن، چه مازی مردم ما بهشون تحقیر شد، چه تعداد مردم رو اینها کشتن، چه تعداد دختران رو تجاوز کردن، چه میزان اموال مردم رو حیف و میل کردن. جواب اینا هیچ کدوم نمیدن، فقط چسبیدن به آقای احمدی یقه، این آقای احمدی نژاد اینا میچسبن به یقه او که در روزگار شما چنین بوده چنان بود، مردم هم خوشحالن، تعزیه رو گرم کردن. خلاصه مطلب قضیه اصلی که خولی اصلی و ابن سعد اصلی ساکن ده هست و صاحب ده شده اصلا مطرح نمیشه. داستان اینجاست که خولی کربلا عرض کنم که ملعون‌تر هست یا سنان، ابن سعد بدتر بود یا نمیدونم یزید، اینا داستان سرگرمی درست کردن، مردم هم دارن استفاده میکنن. البته از این قصه شنیدن بعض شعارهای ضد رژیمی هم عرض شود که داده شده است در تهران، تبریز هم بسیار شلوغ بود چند دقیقه پیش که من اومدم، حتما سایر شهرستان هم هستن. و خدمت شما عرض کردم که 130 سالیست مردم مملکت ما برای آزادی به پا خواستن و تا این آزادی و تا این حاکمیت ملی به دست نیاید و این مجلس مقدس ملی به درستی محل تجلی رأی ملت نباشد، این ملت آرام نخواهد گرفت و هر جا زور هست مقاومت هست. با این حرف ها نمیشود سر مردم شیره مالید. اجازه فرمایید که نگاه کنیم به عرض کنم که این آقای موسوی و آقای احمدی نژاد از دقیقه 5 لطفاً یا از دقیقه 4 لطفاً پخش بفرمایید. 5-9 قربان 5-9 از دقیقه 5
مرحمت کنید، دقیقه چهارم فرق نمی کنه، دقیقه چهارم یا پنجم شروع کنید، دقت بکنید ببینیم اینا چه میگوین، مقصودشان چیست. بله بخواستم خدمت شما تا این آماده هستین. بله بفرمایید. می‌خوایم. خب آقای خاتمی آدمی است که یه آدمی کمی هم نیست، آدمی است که در سطح جهان مطرحه، در سطح کشورمون مطرحه. 8 سالم رئیس جمهور بوده آقای هاشمی هم همینجور. خب ایشون مجال صحبت و گفتگو با اونها دارن، میتونن در رادیو تلویزیون این صحبت‌ها رو برقرار کنن. ماشاءالله صدا و سیما هم که در اختیار دوستان هست به طور دائم، میتونن دعوت کنن در یه میز گرد با اونها صحبت بکنن، مسائلشون رو حل بکنن. چه ربطی به بنده داره؟ عقاید بنده داره. بنده میگم این سیاست خارجی شما باعث شده که کشور لطمه ببینه، حیثیت ما لطمه ببینه و این شیر به اصطلاح قران ایرانی رو در بند بکنه. این رو در احساس کنه، هم سیاست اقتصادی شما هم سیاست های به اصطلاح خارجی شما. برمیگردم یه مسئله دیگه در رابطه با همبستگی ملی. ما چه کار داریم میکنیم که و چه بلایی سر دانشگاه‌هامون، سر محیط‌های جوانامون، سر مردممون آوردیم که بنده هر جا میرم اعتراضه، هر جا میرم میگه که به ما اهانت شده. این دانشجو رو ستاره داری کردیم، اون یکی رو دستگیر کردیم، اون یکی رو از دانشگاه بیرون کردیم. خب اینا همش برمیگرده. بنده یه روشنفکر هم هستم، چیزم فرنگستان هنرم هستم. فرد میاد 15 بار کتابش چاپ شده، مجوز از همین دولت گرفته، در چاپ 16 هم جلوشو میگیرن. آخه دولت حیثیتی داره، نظام ملک حیثیتی داره، هر دولتی باید مقید باشه با اون امضاهایی که میکنه، با اون حرفایی که میزنه، سر حرفش باید بیسته. الان شما خود مردم خود انتشاراتی ها میدونن چند تا از این انتشاراتی الان در دوره این 4 ساله از چند تا بودن چه به چند تا رسیدن، چند هزار تا کم شده، چه مشکلاتی داره. ببینید یه کارایی میکنه، کارایی میشه که واقعا دردناک، واقعا آدم اذیت میکنه. بنده بالاخره همه ما یه هویت اسلامی ایرانی داریم، انسانی هم داریم. شما فکر کنید که یه کتاب فروش بدبخت و بیچاره‌ای که با زور 20 تا 30 تا جلد کتاب چاپ کرده، کافی که وزارت ارشاد 4 تا از این کتابا رو تو حبس نگه‌داره، 5 از این کتابا رو تو حبس نگه‌داره در چاپ دوم سومش، اون ورشکست میشه، همونطور که دارن ورشکست میشن. خب این در مقابل نظام قرار میگیره. علت اینکه این همه هنرمند در مقابل دولت هستن برای چیه؟ بیان بشماریم هنرمند. اینا بنده اعتقاد دارم که هنرمندا خیلی سیاسی نیستن، در سیاست روز اصلا وارد نمیشن، به تنگ اومدن، یعنی مشکل پیدا کردن در سطح ملی به دلیل همین سیاست ها. و حالا خود روحانیت هم از یه طرف دیگه، رابطه دولت و روحانیت ما میبینیم که به چه شکلی هست و مرجعیت چگونه با دولت روبرو میشه. و یا مثلا توهینایی که در آموزش پرورش به اصطلاح پیامبر اسلام صلی الله علیه و سلم شد، ما چه واکنش نشون دادیم، چه کار کردیم؟ تمام اینا یک نوع بدبینی نسبت به نظام رو ایجاد کرد، به دولت رو ایجاد کرد، به نظام که هیچ کس بدبین نمیشه. خب من میگم که آیا دولت نشسته فکر کرده که چرا رابطه خودش با روحانیت خراب شده، چرا رابطش با به اصطلاح روشنفکرا از بین رفته، چرا با جوانان ارتباط خودش رو از دست داده؟ بنده هر جا که میرم یه 5-6 نفر هست که اینو شعار میدن، جلسه رو به هم میزنن و تو سر کله اون دیگه رو میپرند و تحریک میکنن، بقیه شعار بر علیه این نوع سیاست ها میدن که حالا در رابطه با سیاست داخلی بنده رو یکمی بازتر خواهم کرد که یکی از کارهایی که دولت میکنه به نظرم برخلاف نص صریح ماده 8 ماده حضرت امامی که مردم رو خودی و غیر خودی میکنه، این یکی رو به خودش جذب میکنه، این یکی رو خلاف صریح. خب ملاحظه فرمودین این آقا از زبانش در رفت که اینو بدبینی نظام، بگو راجب نظام که هیچ کس بدبین نمیشه، ابدا این نظام که نمیشه بهش بدبین بود. آقا نظام به این خوبی، اینقدر دموکراتیک، اشاره به حقوق انسان نشده، اشاره به فعالیت های زنان و کتک خوردن زنان و از کنم وضعیتی که قضایی مربوط به زنان و حقوق بشر و این وضعیت زندان ها و این همه اعدام و اینها هیچ خبری نیست. با قضایای خونسا تقریبا بازی میشه، بناین به قول این انگلیسی زبان ها. از زبانش در رفت که اینا باعث بی‌آبرویی نظام بشه. ولی خب نه نه، نظام که ماشاءالله این نظام عالی است، این نظام جمهوری اسلامی، چه نظامی، به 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 به. این است که این بر روی هم یک سرگرمی خیلی جالبی است. و اجازه بفرمایید که سامان جان 6-9 رو لطفا پخش بکنید تا دقیقه 4 کافی است.
از اول لطف کنی عزیزم. آره بذارید تا دقیقه پنج ادامه پیدا کن. باز اون حرفم رو تکرار کنم آقای موسوی، من واقعا بعضی وقتا دلم میسوزه اطلاعاتی رو شما مطرح میکنید که میدونم از روی بی اطلاعی است. من یه دونش رو باز میکنم برای اینکه معلوم بشه که اطلاعات شما از کجاست. دانشجویان ستاره دار، این ستاره دار از کجا در اومد که آقای موسوی امروز میکوبه تو کله این دولت و استنادش هم به حرف یه عده است که من نمیدونم اون یه عده کی هستن. موضوع ستاره دار در زمان آقای معین درست شد، سال 80، یعنی زمان دوست جناب آقای موسوی که امروز هم حمایت میکنه از جناب آقای موسوی. اونها اومدن در کارشناسی ارشد در برابر قبولی های یه ستاره میزدن یه دو ستاره. یه ستاره یعنی شما در آموزش مشکل داری، پروندت کمه، نقص داره، اشکال داره، برو برطرف کن. دو ستاره یعنی شما یک مشکلی در کمیته انضباطی داشتید، تخلفی کردید، چیزی محکوم شدید، مراعات کنید. این در زمان جناب آقای معین وضع شد، در همون سال اول این دولت منتفی شد، ما نسخش کردیم، گفتیم آقا این توهین به دانشجوست و وزیر علوم ما اینو برداشت. اون وقت جالب آقای موسوی به جای اینکه به دوستانش انتقاد بکنه به ما انتقاد میکنه. این من واقعا متاسفم، چطور شما اینجور قاطع قضاوت میکنید؟ شما میرید بله یه عده دور شما جمع میشن، ما میریم مردم جمع میشن حرف میزنن. دیروز بنده در مشهد بودم، این چند صد هزار آدم، اینا مردم این مملکت نیستن. چرا شما خیال میکنید اونهایی که برای شما جمع میشن فقط آدمن، فقط مردم ایرانن؟ اتفاقا شما دارید مردم رو جدا جدا میکنید، شما دارید جدا جدا میکنید. اینا رو نگاه کنید، من اینا رو آوردم اینجا برای اینکه مشاهده کنید. شما فرمودید کتاب، بله بنده با شما هم نظرم، نامه هم نوشتم به وزیر ارشاد، تذکرم دادم، آمارهای ما هم نشان میداد نسبت به دوره آقای هاشمی و خاتمی ما کمترین میزان رو داشتیم از نظر کنترل. من اونم قبول ندارم، البته اونم قبول ندارم، نامه مکتوب من به خطاب به وزیر ارشاد هست. اما جناب آقای موسوی، جناب عالی 8 سال نخست وزیر بودید، تنها یک روز نامه منتقد وجود داشت، اونم از سال 60-64 را افتاد، یک روز نامه که هفته یک یا دو نقد اقتصادی بر شما می نوشت، که آمار ارقامی که من اینجا دارم الان اون نقدها رو تأیید می کنه که خواهم گفت. چه فضایی شما براش درست کردید؟ خود جناب علی چند بار علیه اون یک روزنامه صحبت کردید؟ من متن سخنرانیتون دارم، خواهش میکنم مراجعه کنید، حافظه تاریخی نباید از دست برود. که جناب علی گفتید که شما در خط دشمنید، شما دارید ضد انقلاب عمل میکنید، شما دارید ضربه به کشور میزنید، در حالی که اون گزارشی که اون روزنامه نقد کرده بود گزارشی بود از برنامه بودجه خود جناب علی. اومده بود رفته بود در کمیسیون کشاورزی مجلس، یکی از افرادی هم که مرتبط بود اونو گرفته بود یه نقدی روش نوشته بود، اینقدر فشار آوردید تا بخشی از اون نقدها تعطیل شد. اما اینها رو ببینید، اینها رو ببینید، اینها 4 سال این همه اینا تیتر توهین‌هایی است که به من و به دولت شده است، تهمت‌ها. بنده اینها رو تحمل کردم. شما در سخنرانیاتون بنده رو به دیکتاتوری متهم کردید. این دیکتاتوری است؟ کدام دیکتاتوری است؟ زمان آقای هاشمی هم همین طور بود. اینجا شما میگید با هم مقایسه نکن، اتفاقا باید مقایسه کنیم. زمان آقای هاشمی یک روزنامه منتقد بود، من کاری به مواضع اون روزنامه ها ندارم، شخص رئیس دولت بارها علیه اون روزنامه موضع گیری کرد تا بالاخره صداشو انداخت. در زمان آقای خاتمی هم که معلوم بود، کسی مگه میتونست یک کلمه انتقاد کنه؟ همون علمایی که جناب علی فرمایید. بله دوستان گرامی، البته مغلطه عمده‌ای که احمدی نژاد میکند، چند مغلطه تا شما نیاد کرده بود. یکی اینکه متشبث می شود به علما و می خواهد عوام رو علیه موسوی بدبخت تحریک بکند. دیگر اینکه زمان خودش رو مقایسه می کند با زمان این بیچاره که مربوط به مثلا 20 سال پیش هست. و پشت سر هم من دیشب
نگاه کردم فکر کردم که این موسوی خیلی بهتر بود از این در استدلالهاش و در ایرادهاش، خیلی هم آرام بود و حرفاش درست‌تر بود از این احمدی نژاد. این مرتب حمله میکرد و مغلطه میکرد و چیزهایی میگفت که اساس درستی نداشت. به نظر میرسد که بر روی هم بین دو نفری موسوی باید آدم بهتری باشه. اما عرض میکنم همه این قضایا برمیگردد به ماهیت خود رژیم و این رژیم جمهوری اسلامی و این قانون اساسی و این رهبر معظم. اینها هر شبت که همون نمایشی است که خدمتتون گفتم، مهندس شجره اومده بودن به من میگفتن آقا شما در ایران بودید چه میکردید؟ گفتم که اگر من در ایران بودم من البته رأی نمیدادم، چون وقتی که بنده برم پای صندوق یعنی که یک من این رضام رو قبول دارم، این قانون اساسی رو به رسمیت میشناسم و این رهبر رو به رسمیت میشناسم و این مجلس خبرگان رو به رسمیت میشناسم و این تبعیض رو میپذیرم و این تفاوت رو بین زن و مرد در قانون میپذیرا هستم و این خشونت و تبعیضی که در حق اقلیت ها شده است و میشود میپذیرم، حالا میخوام رئیس جمهور برای این رژیم انتخاب بکنم. این نظر من هست. اما خب مردم ما در فشار و گرفتاری هستن. در موضوع کتاب که این آقا صحبت میکند بسیار سخن مهملیست. در روزگار اون سید محمد یزدی خاتمی عرض کنم که کتاب هایی که چاپ شد خیلی خوب بودن و بسیار کتاب چاپ شد و خود بنده این تجربه رو دارم که زنگ زدم به ناشر کتاب حیات یحیی و گفتم آقا شما از این کتاب چند نسخه دارین؟ گفتن که 4-5 نسخه میشن. گفتم چرا چاپ نمی کنید؟ گفتن در روزگار احمدی نژاد ما این کتاب رو بردیم برای چاپ وزارت نمیدونم ارشاد، گفتن قریب 1/3 این بایستی سانسور بشود زمان همین آقا. و باز چون در باب کتاب بنده تحقیق میکنم، دوست عزیزی دارم بابک در تهران به بنده میگفتن آدم هایی که این آقا گذاشته در وزارت که ارشاد و مطالب مربوط به کتاب یک فالانژای به تمام معنی هستن، با همین لباس های عربی و این ریشا و این داستان هم وحشت میکنه بره با اینا صحبت کنه. حالا داره از رکورد خودش در باب نشریات و اینا داره دفاع میکنه. خب اجازه فرمایید که یک موسیقی بشنویم به انتخاب سامان. یک مطلب بسیار بسیار مهم هست که به گمان من خیلی خیلی اهمیت داره، با شما صحبت خواهم کرد بعد از شنیدن این موسیقی که سامان عزیز برای ما فرمود. تو کردی تو کردی گوهر ها دریا ها
تو کردی، تو کردی. نه یک دم از جانورت فغان کردم، نه دستی سوی آسمان کردم. من هم اکنون چون غباری در شام سیاهی ایرانی، صدای سوبلیمی بنان و صدای ماندگار بنان، صدای زیبای بنان و شعر خانم منیر طه‌ها دوست گرامی، یکی از واقعا شاهکارهاست این آهنگ و این ترانه. شنیدیم بخش عمدهش رو. یک خبر خیلی خیلی مهم خدمتتون دارم.
قبل از سال 2000 فکر کنم 1999 بود 97 و 99 یه اتفاق افتاد. یکی از این حماسی‌ها بمب خودش بس در اسرائیل، چند نفری رو کشت، چند نفر زخمی کرد. حماس این کار کرده، اینا آمدن در آمریکا سو کردن جمهوری اسلامی ایران رو که اینا به چیز کمک کردن، بنابراین اگه کشته شدن گناهش کرده نیست، حالا ما واسه از ایران پول بگیریم. و آمدن چندین هزار قطعه ای که دانشمندان آمریکایی از تخت جمشید درآورده بودن و جاهای دیگر، که عکس یکی شما به شما نشون میدم، این سر یک گاو هخامنشیش بلندیش حداقل بایستی نمیدونم 15 فیت 16 فیت تا 20 فیت باشه نسبت به قامت این آقا که اینجا ایستاده کوچولو. ببینید نه، کارهای هنری ایرانی است از روزگار هخامنشی. چندین هزار قطعه است آوردن دسته رو نگهداری میکنن، قرار شد تحقیق میکنن برگردن. حالا مملکت چند بی در دروازه بوده که این همه عرض کنم که آثار ایرانی رو بار بکنن بیارن به آمریکا. من نمیدونم اینا چگونه آوردن اینجا، واسه چند تن وزن این باشه، چگونه اینا رو آوردن بیرون و قرار شد اینا رو برگردونن به ایران اگر خطا نکن. مربوط به مردم ایران هست. آمدند و چی شد قربان؟ بله بله ملاحظه بفرمایید. اینها ببینید، این سر یک گاو هخامنشی از سرستون ها باستی باشه. این آقا هم اینجا ایستاده، خب آقا را اگر فرض کنیم 6 فیت قدشه، ملاحظه کنید بلندی این فقط سر ستون ها بوده. کاملا هنر هخامنشی است. خیلی ممنونم از شما. اینها رو سو کردن، 421 میلیون دلار دادگاه داده به این. چند نفری گفتن آقا این دادگاه بلخ است. دادگاه بلخ هر شبت که یک دزدی میخواست از دیوار بالا بره، میخی کوبیده بود صاحب دیوار، یه چشمش کور شد، رب به قاضی شکایت کرد. آوردن این صاحب خانه رو، گفتن آقا ما میخوایم یک چشم تو رو به قصاص این چشم این آقا بر بیاریم. اصلا نپرسیده بودن آقا تو چیکار میکرد رو دیوار این. دید که آقا وضع خیلی خرابه و اینها، همین قضاوتشون مثل همین آخوندهای خود ما بود. جانم صدا خوبه ولی میکروفون رو بذارم. بهبه چه میکروفون قوی باید باشه که بدونی که صدا من میرسه. بله، گفت که اگر که آهنگر نبود که این میخ رو نمیساخت. آقای قاضی من میخ داشتم به کوبم. گفت والا راست میگه. رفتن و آهنگر رو آوردن که با توپ و تشر و توهین و اینا که فلان ابن فلان تو چرا میخ درست کردی که این آقا بکوبه داره که این آقا کور بشه، ما میخوام چشمی تو رو در بیاریم. اینو بچه بودیم تو کتابای دبستانی میخوندیم. آهنگر دید عجب خراب شده این دادگاه، آخوندیه. گفت که قربان من زحمت کشم، من چشمام لازم دارم برای زن بچه‌م، آهنگری میکنم. یه شکارچی من میشناسم، این روزا میره شکار، وقتی که تیرو میبنده به چله کمون این چشم چپش رو میبنده، اون چشمش لازم نداره. گفت راست میگه. رفتن شکارچی رو بردن چشم شکن. میگوید ایران کمک میکرده به حماس. حماس رفته بمب گذاشته گوشه. حالا ما اموال مردم ایران رو بگیریم، اونم آثار تاریخیش رو. این مطلبی است که ما نباید قبول بکنیم. کیس این پرونده در دادگاه هست. عرض میشود که یه اطلاعیه هست از سوی بار اسوسییشن و خانم ولیزاده یا والیزاده بایستی باشد، والیزاده. قرار شد من امروز باشون صحبت کنم. ایشون گفتن که من بایستی که با اسایر اعضا صحبت کنم ببینیم به صلاح هست ما مصاحبه بکنیم یا نه، و یک جلسه تشکیل دادن. چندین متخصص هستن که میخوان در باب این قطعات هنری اینا صحبت بکنن. و وقتی که دادگاه رو گذاشتن، فرستادن یک عرض کنم که اطلاعیه از توی دادگاه به همین تشکیلات جمهوری اسلامی در واشنگتن. هیچ کس نیامد در دادگاه. فکر میکنم دو نماینده استیت دپارتمان رفتن اونجا که آقا این کار درست نیست. آقای قاضی اینها رو ما با اعتماد به دولت آمریکا این قطعات رو ایرانیا به ما دادن که ما مطالعه کنیم، تحقیق بکنیم، نه اینکه بفروشیم بدیم به یک کسی. منتظر این هستن که این قطعات ایرانی رو حراج بکنن
و پولش رو بدن به این باقی مونده اون چند نفری که متاسفانه کشته شدن در اسرائیل. گناه کرد در بلخ آهنگری، بریدن در قم سر مسگری. حالا مردم ایران بایستی پرداخت بکنن بابت حماس که همه اینها مربوط می شود به سیاهکاری های امین آدم های مثل احمدی نژاد و عرض کنم که رئیس احمدی نژاد آقای رهبر این نظام جمهوری اسلام. ما نبایستی بگذاریم این کار انجام بشه. حقیقتا این یک کاری است که به همه ما مربوط هست که بیان کاوش بکنن چندین هزار تکه از روزگار هخامنشی، کارهایی که شاهکار هنری است و به تاریخ ملت ایران و هویت مردم ما مربوط هست، بیان اینجا حراج بکنن، پولش رو بگیرن بدن به چهار نفر. 421 میلیون دلار دادگاه گفته است که دولت ایران بایستی به اینها بدهد. حالا چون ندارن ما میریم اینا رو از تو موزه ها در میریم میفروشیم. شما فکرش رو بکنید چه بی آبرویی است واقعا اینجا در این باب. بعد اینجا نوشته است که این پرونده در دادگاه فدرال شیکاگو هست و بوستون در باب مناقشاتی که بین قربانیان اون حادثه فلان رفر کرده به اون حادثه بین اینها و جمهوری اسلامی است و میخوان اینها این هنر ایران رو، هنرهای قدیم ایران رو، آثار انتیک ایران رو که پرایسلس هستن، یعنی بی قیمت هستن، اینها رو به از موزه های شیکاگو در ایلینوی و ماساچوست بکنن، از روی پایه‌هایی که هستن بیاورن و بفروشن، پولش رو بدن به اینا. این یک قصه ایست که به همه ما مربوط هست و در واقع ما نباید بگذاریم این کار انجام بشه. دادگاه پرونده رو نگه داشته. نماینده استیت دپارتمان، بنده یادم میاد مدتی پیش بود که این کیس در دادگاه بود، رفتن و پیش قاضی که آقا این درست نیست، اینها رو ما آوردیم اینجا برای مطالعه و کیس و این پرونده در دادگاه فدرال هست. قرار بود من امروز با خانم والیزاده صحبت کنم که متاسفانه میسر نشد. یک جلسه تشکیل دادن و متخصصان اونجا صحبت میکنن، بله، آقای دکتر استاپلر و چند نفر دیگه که اینها متخصصان هنر هستن و این توسط این اعلامیه توسط ایرانیان امریکن بار اسوسییشن درست شده است که جلوگیری بکنند از این قصه. حالا ما واسه ببینیم که موضوع به کجا میرود. اگر قضیه جدی بشه بعد اینا بخوام برون در موزه ها و این آثار ایرانی که متعلق به اجداد ماست و متعلق به تاریخ مملکت ماست و متعلق به همه ایرانیان است بیاورند و بفروشن، ما نبایستی ساکت بنشینیم. بیشترین عکس العمل رو صلح‌آمیز بایستی انجام بدهیم و نگذاریم که این قطعات رو بفروشن و پولش رو بدهن به اون گروهی که عرض کنم که میگوین بازماندگان کشته شدگان هستند و اینها. این هم مطلبی بود که قرار بود امروز صحبت بکنیم و متاسفانه میسر نشد به خاطری که خانم والیزاده گفتن که بایستی با سایر اعضا صحبت بکنن. بله، فکر میکنم امشب مناظره هست بین محسن رضایی و این آقای احمدی نژاد، فکر کنم همین اکنون در جریان هست. من خیلی مایل هستم و دوست دارم که نظر شما هموطنان رو در باب این انتخابات بشنوم. شماره تلفن ها رو لطفاً اعلام بفرمایید ببینیم هموطنان چه نظر میدهند و چه میگویند. نگاه کنیم به این وضعیت انتخابات، ببینید چهار نفر اینها آوردن همه از خودشون، یک آخوند، سه تا مکلا از یاران رژیم هستن اینها. هیچ اشاره‌ای به این همه جنایت که این رژیم کرده نمیشه. متاسفم این گورستان خاوران یک شاهد گویاست و ننگینی است در ارتباط با کارنامه همین رژیمی که حالا انتخابات برگزار کرده و چهار نفر را آورده. برای خدمتتون عرض کردم که اینکه این رژیم چه میزان نفت ایران را خورده برای بنده قد اهمیت ندارد که آدم هایی که تحقیر کرده، شلاق زده، پرونده سازی کرده و کشته به خاطر که مخالف عقیدتی بودن با این رژیم. و یک موضوع مهم دیگری میخوام خدمتتون بگم هموطن، و اون
با یه دوست عزیز صحبت میکردیم و من به این مطلب اشاره کردم، چندین بار اشاره کردم، اینکه اینها اخلاق رو در ایران ما از میان برداشتن متاسفانه، و خدا نکند جامعه بی اخلاق بشود. اگر اخلاق از میان رفت، تبدیل به یک مدینه زاله فاسقه می شود که حتی فراموش می کند که یک روزی در اندیشه آزادی بود. این دوست من می گفت که این جامعه ما جامعه بی خدای بی اخلاقی است. حالیشون خیلی بدبین بود، من ازشون خوشبین تر هستم، نمی شود که تعمیم داد به همه. اما وقتی که یک حکومتی مزور شد، دروغگو شد، جانی و عرض میکنم که حق باز و نیرنگ باز شد، همین خلقیات سرایت میکنند به بقیه، در سطح جامعه پراکنده میشه این اخلاق. این خیلی خیلی چیز وحشتناکی است متاسفانه، و جلو این قضیه واسی در واقع ایستاد. و حالا اینکه ما برویم به دانشگاه و نمیدونم یک مدرکی بگیریم و اینها، کمکی به ما نمیکنند. این تشکیلات فکری آدم، عرض کردم خدمتون، در همون دانشگاه خانواده است که درست میشه. و من فکر میکنم این که ما آویختیم به حضرت عباس و به حسین و به اصغر و اینها، از خدا میترسیم، بلکه سر خدا نمیشه وقت شیر مالید و کلا گذاشته اینا. اما یه حضرت عباس ها نمیشه یک کاریش کرد، پارتی بازی هم میشه کرد. عرض کردم خدمتون، مقصود همه این داستان ها خداشناسی بوده. ما خداشناسی رو فراموش کرد، اونقدر به این اکبر و اصغر و اینجین ها چسبیدیم که اصلا اصل قضیه فراموش شد. آقا فراموش شد. سعدی بیچاره این مطلب رو دیده که میگوید اگر خدای نباشد ز بنده خوشنود، شفاعت همه پیغمبران ندارد. اونقدر چسبیدیم به این امامزاده ها و عرض کنم این شخصیت ها و آدم های میرای ضعیف و نحیف که هزار گرفتاری در اخلاقشون بوده، که خود خدا رو داریم فراموش میکنیم. خیلی چیز بدیست واقعا. در یک مهمانی بودیم و صحبت از ایران بود و اینا، دوست عزیز ما رو کنار کشیدن، گفتن آقا این مطلب، مهمترین مطلب این هست که جامعه ما جامعه بی خدای بی اخلاقی داره میشه و این خطرناک هست. گفتم بهشون که یک اشاره من به این داستان خواهم کرد، چون مردم برای به دست آوردن اون چه میخواهند چاره جز چاپلوسی، خدای نکرده دروغ گفتن ندارد. اینها همه پیامدهای استبداد هست. استبداد فقط زشتیش این نیست که یک گروهی رو زندان میکند، هزار جور مفاسد از سیستم های استبدادی تحمیل به جامعه میشه که پاک کردنش و دوباره سازی اون اصل قضیه بسیار مشکل میشه. اینا هم از قرآن استبداد هست. همه خطها شلوغ هستن. درود بر شما، بفرمایید. درود بر شما قربان. درود بر شما عزیزم، بفرمایید. من بفرمایید. قربان. میخواستم با جناب مشیری صحبت کنم. مشیری هستم عزیزم، صداتون پخش میشه، بفرمایید قربان. خدمت شما هستم در ارتباط با این انتخابات. میخواستم عرض کنم که بالاخره ساکن اونو میخوان به این وضعیت ادامه بدن. اون آقای خاتمی با اون دست گلی که باب دادن و بعد همین آقای احمدی نژاد پشت سرش اومد، حالا هم که دوباره اینا یه وعده و ایده میدن، تقریبا اگه بخون عمل هم نکنن آخر سر بعد از چهار دیگه پایان بازیه. اما در مورد استبداد که فرمودیم، ما استبداد دیدیم. من کسی هستم که در زمان رژیم سابق هم در ایران زندگی میکردم. بله. اینجوری تا این حد نبوده، به این وسعت و با این همه دهشت و با این همه اصلا خشونت وجود نداشت. بله. اینجوری نبود، تا این حد نبود که. بله بله. بخاطر دارم جناب مشیری که حتی مواردی بود که به شاه، به فره و اینا مستقیما توهین میکردن. حالا من زیاد موافق توهین کردن به افراد دیدم، ولی یه سری آزادی ها بود بالاخره، یه مردم نفس میتونه. بله بله، قابل مقایسه نبود عزیزم، قابل مقایسه. بله درست میفرمایید، اصلا قابل مقایسه. این اوضاعی که در ایران هست واقعا خیلی رفت انگیزه و به شدت باعث تأسف هم. بله عزیزم درست می‌فرمایید. من فقط
زمینه که من عضو خامنه‌ام شاید زیاد رفتی نداشته باشه به برنامه امشبتون، ولی من یه سوالی بود چون که من تو تمام اون جایی که تونستم گشتم نتونستم پیدا بکنم. من می‌خواستم اینم قبل از اسلام، قبل از اینکه اعراب به ایران هجوم بیارن، آیا در ایران بازار برده فروشی بوده؟ آدما رو خرید و فروش می‌کردن به اون شکلی که در مدینه و در اون بازار طائف و اینا بوده، یا مثلا در جای دیگه دنیا؟ من نمی‌دونم این قضیه چجوریه. بله ممکنه راهنمایی بفرمایید. بله ممنونم از شما قربان، متشکرم. خیلی متشکرم. درود بر شما. بله هر شبت که هموطن درست فرمان، به هیچ وجه قابل قیاس با این رژیم نبود. والا ما در ایران بودیم، من 26 سالم بوده از اون مملکت آمدم بیرون، کسی کاری به کاری کسی نداشت. این آزادی های فردی همه سر جاش بود، چه لباسی بپوشی، کجا بری. که عرض کردم خدمت شما، بنده از ایران که بیرون آمدم یک راست آمدیم به فرانسه، یک دوستی هم داشتم که همراه من بود. ما اصلا ویزای فرانسه نداشتیم، پاسپورت ایرانی، پاسپورت توریستی. وارد شدیم دم در، با احترامات ما رو راه دادن به فرانسه. بعد رفتیم انگلستان، با احترام تمام، با لبخند اون انگلیسی ما رو به ما ویزا داد. چقدر میخوای آقا بمونی اینجا؟ یک مش پول ایرانی به جیب ما بود، فراموش کردم، خیلی هم کم بود، چیز بود 2000 تومانی ایرانی. بردم دم یک، عرض کنم که صرافی فرانسه با خوشحالی گفت این پول ایران خیلی پول خوبی است، از من گرفت، به من فرانک فرانسوی داد. یعنی تصویر ایران بسیار محترم بود در روزگار همون رژیم سابق. وقتی آمدم اینجا رفتم به یک مدرسه زبان بخونم، یه میسیس شامی بود که سالهای دراز بود اونجا، معلم بود و ایرانی‌ها رو میشناخت خوب. ما امتحان دادیم، ما رو گذاشتن کلاس چهارم، خیلی بود به هر صورت. ما رو بردن چند نفر کلاس بودن و ایشون ما رو معرفی کردن، گفتن که فلانی از ایرانه و ایران کشوری است که نمیدونم چند ماه پیش 90 میلیون دلار برای مبارزه با بی‌سوادی به یونسکو پول داده. این با سرمون بلند کردیم و وارد کلاس شدیم، سرفکنده نبودیم. اینا حقایق امور هست هموطن. چه لباسی بپوش و نمیدونم چه کتابی بخوان و اینها، کنترل به این وجهی که به این زشتی و ایران تا این حد بدنام. واقعا مثلا پاسپورت ایران امروز در کنار پاسپورت پاکستان و لیبی بدترین و بی‌آبروترین پاسپورت دنیاست. انگشتگاری میکنن ایرانی رو. اون چه نبود در روزگار گذشته، نبودن مردم در صحنه سیاست بود. یعنی یک سر مردم رو از صحنه سیاست بیرون کرده بودن، هیچ اعتنایی به عقاید مردم نمیشد، چون گمان میکردن که اون کاری که دارن میکنن برای ایران بهترین است، قرار است برسه به دروازه‌های بزرگ نمیدونم چی تمدن. و آمارم در دست ما هست. آقا در تمام طول اون رژیم 3000 مطابقه. آخه وقتی خمینی آمد گفت این شاه 100,000 تا آدم کشته، اینها رو ببینیم شهدا کی بودن، اینا به خانواده‌هاشون رسیدگی کنیم. آمدن، همین آقای حجاریان مأمور شد که پرونده‌ها رو بررسی کنه شاه چند تا آدم کشته. از ابتدای حکومت شاه تا آخرش آقای حجاریان پرونده 3200 نفر رو پیدا کردن که اینا حدود 2000 تاش در زمان انقلاب در رگیره خیابونی کشته شده بود و بقیه‌اش جمعا 3200 نفر اون رژیم کشته بود، که یک نفرش هم خیلی زیاده، یک سیلی هم خیلی زیاده. اما اینها حداقل میگوین بین 50 تا 100 هزار نفر تو این زندان ها کشتن، آدمایی رو کشتن که زندانیشون کشیده بودن. نباید فراموش بشه. در باب برده فروشی و اینها عرض کنم که از روزگار قدیم این معنی باب بوده در ایران. عرض شود که تا اونجایی که بنده میدانم خب داشتن برده و اینها، اما وقتی که امر الله شد که برده آزاد باشد، برده فروشی، شروع کردن این سرداران اسلام به بردگیری از روزگار همون مبنای اسلام تا این اواخر. اونقدر برده می گرفتن به نام اسلام که 10 تا برده به یک درهم و یک دینار به فروش می رفت. بخوانید قصه محمود غزنوی رو، برده های هندی که می آوردن 100,000 100,000
در بازار مدینه میفروختن. البته محمود در بازار قزوین میفروخت و ماوراءالنهر به خصوص سمرقند محل برده فروشی بوده، بازار برده فروشان. بله، و من تعجب میکنم این الله مدینه که اینقدر سخت میگیرد برای مثلا یک گلاس شراب، چرا آدم فروشی رو این ممنوع نکرد؟ آقا حرام بکنه. بخشی از درآمد ارسبت که بزرگان نخستین اسلام درآمد برده بود، در واقعی میگوید مسلمین اسیر کرده بودن آورده بودن، حضرت داشتن میفروختن. حضرت علی به فاطمه فرمودن که خسته شدم از بس آب کشیدم. فاطمه فرمودن که منم خسته شدم بس رخ شستم، بریم دو تا برده بگیریم بیاریم کارامون انجام بدن. حالا برده ها کی بودن؟ قربتون برم، مردمان آزاد بیچاره‌ای که داشتن کارشون میکردن، مرز ایران، مرز فلسطین، یه جایی بدبخت داشت زندگی میکرد. این بی‌انصافا با شمشیر نصف شب میریختن سر اینها، میکشتن و میزدن و برده میگرفتن، اونم میفروختن پولش هم اونجوری. رفتن خدمت حضرت که یه برده لطفا به ما بدین که این ما بس آب آوردیم خسته شدیم. همچی حضرت علی فرمودن، حضرتشان خیلی عصبانی شدن، گفتن به خدای نیم بردم به شما نمیدم، من میخوام اینا رو بفروشم پولشو بدم به اصحاب صفه. حالا اصحاب صفه کی بودن؟ یک مثلا 100 نفری 150 نفری مفخور بودن، اونجا تو مسجد نشسته بودن روزه میگرفتن دائم. این برده فروشی اسلام یکی از ننگین ترین بخش های تاریخ اسلام هست. البته همین بلال آقا، بلال مؤذن بیچاره برده بود، بدبخت بیچاره. قنبر آقا، قنبر برده علی بود. خب سپهبد ایرانی رو میگرفتن برده میکردن. هرمزان شاه خوزستان بود، این مرد سپهبد ایرانی با اون لباس نمیدونم چی، تاج مروارید الماس لباسی از تنش در کردن، فوطه عربی به تنش کردن، کردن برده نمیدونم ابن عباس، برو اونجا جارو بکش به هند جمع کن. البته در ایران هم بوده، من فکر میکنم بوده چون رسم بوده، اما ایرانی ها به برده فروشی شهرتی ندارن. در تاریخ ایران در روزگار ساسانی آقای کریستنسن، من خیلی دقت کردم به این داستان برده، اشاره مستقیم آقای کریستنسن ندارد به این داستان. و یک موضوع دیگری که در این قضایا مطرح میشه، ببینید آسیب‌های اجتماعی، فحشا، مواد مخدر از انواع اقسام که در ایران رایج شده و ایران شماره یک در جهان هست، هیچ اشاره‌ای بهش نیست. خیلی عجیبه واقعا، هیچ اشاره‌ای نیست به این داستان فحشا. چگونه است که اینا اشاره‌ای نمی‌کنن به این داستان‌های به این آسیب‌های اجتماعی؟ فقط به سیاست خارجی پرداختند و اشاره ای هم به تورم میکنن. این فحشایی که هست، اینا تا به محضی که آمدن خواستن به بهشت نمیدونم موعود درست بکنن، رفتن بودن پایین شهر یه جایی بود گرفتن خراب کردن. زندگی معنوی شما را درست میکنیم، میگوین 600 هزار فاحشه فقط در تهران هست، فاحشه های مرد هم هست. هیچ اشاره ای به این قضایا نیست واقعا، در حالی که آمارش خودشون میده. بفرما قربان. درود بر موشی. درود بر شما قربان. بفرماید عزیزم. آی موشی، من تا به مغلطه شما رو اصلا مقالطه تو اصلا نتونستم هنوز گیر بیارم، ولی یه مغلطه هستش نمیدونم شما، شاید بهش میگم مغلطه زمان. مصاحبه آقای کروبی داشتم گوش میدادم، گفتش که شما نشسته بودی زیر تابلو خلیج العربی، این یکی از انتقاداتشون بود. من میخوام بدونم این یه مغلطه است به خاطر اینکه اون موقع که آقای شما رئیس مجلس هستید یا هر پستی داری، چرا موقعش اون موقع بود که این حرف رو بزنید؟ چرا الان این حرفا رو میزنید؟ بعدن هم نوع این انتخابات، دموکراسی که میخواین از تظاهره، نوش نوع دموکراسی آخوندیه. دموکراسی آخوندی به این صورتی که میگه مردم آزادند، آزادی برای همه، هیچ فرقی نیست،
مردم آزارن که زور نمازشون برن مسجد نبی بخونن یا مسجد جامعه بخونن یا مسجد سجادیه بخونن یا یه مسجد دیگه. یعنی این در واقع واقعا نمایندگا هیچ کسی مجبور رو میکنه که بره تو حتما باید مسجد نبی نمازتو بخونی. مردم آزادن که هر به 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 این آزادی به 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 این آزادی بله به به بله بله این نوع آزاد. یعنی همینو بیارید مثلا آقای کروبی، آقای میرحسین موسوی یا احمدی نژاد یا هر چیز دیگه، اینا همشون موضوع برتر دموکراسی بر انتخاب اصل نظام که آیا ولایت فقیه میخواد باشه یا نباشه نیست. بارکلا بارکلا همه اینا جعلیاته. بارکلا همشون رو مردم میدونن، آقای موسوی رو میدونن. البته در حرف زدن موسوی خود حساب شده تر حرف بره. من بله. تایید میکنم زمانی که نخست وزیر بود من تو ایران بودم یه مقدار شماره در از اون احمدیشان خیلی بیستواده. بله. یک آقای ولنجر گفت، لی ولنجر گفتش، بسیار این آدم بیستواده. درست میفرماید عزیزم، حرف درستی زدین. قضیه دموکراسی که به این شکل نیست. آقا ایران که عرض کنم مملکتی نیست که کاملا بیگانه باشد با مجلس و فرایند انتخابات. آقا قریب 100 سال پیش ما انتخابات درست و آزاد داشتیم. حالا 4 تن از منتخبین نظام و 4 تن از عملجات ظلم که پرونده هر یک رو بشکافیم یا کلازت اینها رو باز بکنیم گنجشون رو چندین اسکلت مرده در اینا هست، آمدن میان بخواه برای ما انتخابات کنن آزادی بیاره دست بود. خیلی ممنونم از امر دیگری نداری؟ این آقای محسن رضایی که اصلا علاقه به این کار نداشت، خوشم میدونست در سایز ابعاد این که بیاد کاندید یا رئیس جمهور ایران شدن دوره ای ندیده. ایشون مردم میدونه که ایشون در بازار تربار سبزی فروش بوده، بعد با توسط اسلامی با قوم رابطه پیدا میکنه، حالا یه داستانی برای خودش داره. ولی ایشون یک سال پیش این نامه یا آقای خامنه‌ای برخوردی داشت با این، صحبتی کرد با این که گفتش که بیا، برای اصلا علاقه به رئیس جمهوری نشه، اصلا حرفاشو من گوش دادم، اصلا حرفاشو این کار نوشتن روی کاغذ میکنه. آقا فرهنگیانو حقوقشو زیاد میکنم، زن منطقیه، زنهای خانه‌دارن که تو خونه میشنن باید حقوق بگیرن، از این حرفا داشت میده. ایشون بهش گفت تو بیا، به خاطر اینکه جمع این مرکبات یا هر جور باشه تو باش، این باش، این باش، که به مردم که ما یه مقدار اینو داریم، اینو داریم، آزادی که به اینا رأی بدید. اصلا این آدمی نیست که تو سطح یک نماینده مجلس حتی باشه، چه برسه این که بخواد رئیس جمهور باشه. خیلی ممنونم عزیزم. حالا خودمون باید متاسفم، گریه زاری، و باید داخل خجالت بکشیم از این آدمایی که به عنوان یک کشور بزرگی مثل ایرانو اینا نمایندش، این 4 نفر، کسی که اینترپول دنبالشه، پسرش فراری، فراریش در تگزاسه، اصلا یک چیز عجیبیه، محشریه این آدما. تشکر. قربان شما، درود بر شما، زنده باد. صحیح میفرمان، عرض کردم یک توهینیست به انتخابات، توهینیست به فرآیند دموکراسی، توهینیست به مردم ایران. خجالت آوره واقعا کل قضیه، مایه آبروریزیه. منتها اینها که خیرالماکرین هستند و کارشون با اینها آدم ها دارن، اینا طراح دارن، استراتژیست دارن. آقا به کاری کنیم فشارات تو مردم جمع نشه. همین حرفایی که مردم میزنن، آخه یک گروهی بودن در تاریخ تصوف بهشون میگن ملامتیان. گاهی حافظ هم خودش رو به ملامتیان میزنه. این است که میامدن اینها ببینن مردم در حق اینها چه بگن میگوین. خود اینها رو میگفتن ما که قلندریم، ما که رندیم، ما که نظربازیم، ما عاشقیم، چنینیم، چنانیم، ما کافریم. اینا رو میگفتن خودشون که مردم چیزی نگ. این هم این داستان ملامتی ها شده. یعنی مطالبی که نه همه مطالب، مطالبی که از خط قرمز در واقع سیانت از نظام واردتر نشه، این طرفتر نیاد، چیزهای سطحی به قضایای اصلی اشاره نمیشه. که مردم به دلم خنک شد، این دلم خنک شد، یه 4 سال دیگه رژیم رو ضمانت میکنه. این انتخابات نیست که، ما یه مسخره است. عرض کردم ممکنه مردم ما یک استفاده ای بکنن از کل این قضايا، اما مسئله این داستان و مسئله این انتخابات همون مسئله اون دزدانی است که به اون ده رفتن و تازه خونی رو انداختن. اجازه فرمایید که یک موسیقی بشنویم، کوتاه برمیگردیم، لطف کنید به خط بمانید، موسیقی کوتاه میشه برمیگردم خدمت.
درود بر شما هموطنان گرامی، صدای بانوی بزرگ موسیقی ایران خانم قمرملوک وزیری رو شنیدیم. در روزگار قدیم که عرض کنم که آهنگسازی نبود، به وجهی که بعد کلنل آورد و مرحوم خالقی پی گرفت و اینها بعد دیگران آمدن، رسم این بود، سنتی بود، هرچی خواننده میگفت سازا هم همون رو میزدن. باری مطلبی که بایستی تکرار کنم خدمتون، موضوع عذرخواهی خانم جین هارمن از اعضای سرزمین جاوید و امضا کنندگان بود و این یک دستاورد بسیار بسیار بزرگی بود برای شما هموطنان که این پتیشن رو امضا کردید. بسیار از شما سپاسگزار هستم. حتی ما از اینم پیشتر رفتیم و از ایشون خواستیم که در باب حقوق بشر در ایران یک اعلامیه بدهند، یک صحبتی بکنند که حقوق بشر در ایران پایمال شده، چون خانم هارمن از کالیفرنیاست و در ایران رای دهندگان ایرانی بسیار هستند. ایشون وقتی دیدن که قریب 14,000 نفر امضا کردن، بله این متنی است که ترجمه شده اینجا آمده است و خطاب اعضا به سرزمین جاوید و امضا کنندگان پتیشن، ایشون گفتن که منظور من این نبوده و ما سپاسگزاریم که ایشون حرفشون رو پس گرفت و عذرخواهی کرد.
و ما رو حواله نداد به عذرخواهی که قبلا کرده بودند در جای دیگر. این یک دستاورد بزرگی بود خدمت شما عرض کردم. این گام نخستین است که برای کاری که ما بخوایم در آینده بکنیم، این نخستین کار سیاسی بود که ما کردیم در واقع، و دستاورد بسیار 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 بزرگی بود. من خیلی خوشحال هستم، همه دوستان خوشحال بودن، بعضی دوستان تا گریسته بودن. خیلی خیلی سپاسگزارم. این در واقع و میخوام سپاسگزاری کنم از تیم دوستان ما در شمال کالیفرنیا، و عرض کنم که سروش گرامی دوست جوان تنگستانی من، سروش که اساساً این مطلب رو او مطرح کرد و او ما رو در واقع توجه داد به این مطلب، و سایر هموطنانی که همکاری کردن و دوستانی که همکاری کردن ترجمه کردن، عرض کنم که در این کار، و حالا منتظر هستیم در باب حقوق بشر هم ایشان مطلب بگن. موضوع دیگری که الان مطرح شد اینجا، آقای شجره میگفتن که گویا تماشا میکردن مناظره آقای محسن رضای احمدی نژاد، ایشان میگفته است شما در دولت خود از نخبگان استفاده نکردید و نمیکنید. ایشان گفتن نه من نخبگان استفاده میکردم و اینها. خب حالا آقای شجره میگفت در این صحبت کوتاهی که داشتیم که حالا چرا هیچ از نخبگان مملکت کاندیدا نیست برای ریاست جمهوری؟ چرا همواره بایستی خودشانی ها باشن، تیم دزدان؟ آقا این همه آدم داره ایران، این همه تحصیل کردگان، آدم های مشهور، کارشناسان امور سیاست، کسانی که مردم به اون علاقه دارن، هیچ کس نبوده بیرون از نظام. همون داستان دزدان کسی که ده رو گرفتن. اینا بهترین آدم های ایران هستن در صحنه واقعا، و ایرانی که میگرفت این احمدی نژاد به موسوی و به درستی میگفت یه خانمی رو ببینید، این خانم اصلا امتحان کنکور هم نداده، دکتر شده، رفته رئیس دانشگاه هم شده، نمیدونم چی شده. بعد معلوم شد خانم موسوی بوده، میگفت فوق لیسانس داره. خب فوق لیسانس داره به دکتری چه ربطی داره؟ پس احمدی نژاد راست میگفت، جعل کرده بوده خانم این آقا لقب، این لقب رو برای خودش. ببخشید. درود بر شما. بفرما قربان. الو بفرما قربان. بفرما قربان. درود بر شما. سلام علیکم. سلام علیکم قربان. حال شما چطوره؟ آقا حالتون چطوره؟ ممنونم از محبتتون. بفرما قربان. سلام علیکم. سلام علیکم. یه دفعه دیگه. بفرمایید. سلام علیکم. سلام علیکم. قربان شما قرص سلام علیکم مل فرمودین اول صبح. بفرما قربان. سلام از سلام. سلام از بنده قربان. صدای من اینجا پخش میشه؟ بله بله. صدا زیاد. جناب آقای مشیری. جونم عزیزم بفرمایید. سلام از سلام. سلام از بنده قربان. بفرمایید. راجع به مسئله انتخابات که اشاره فرمودین، سوال من اینجاست که این آقای احمدی نژاد چطور در این مدت 4 سال که رئیس جمهور ایران بود چطور این مسائل رو افشا نکرد؟ حالا درست زمان انتخابات اومده و نفع خودش داره این مسائل رو تموم میکنه که مردم رو تحت تاثیر قرار بده و بخواد استفاده ببره. بله قربان همینجوره. آخه این چه کاریه؟ مردم خب عقل و شعور دارن، مردم میدونن میفهمن که این فقط برای تهیه آمار خودشه، یعنی میخواد طرفدار پیدا کنه، در صورتی که این دروغایی که این چند روزه گفته متاسفانه یا خوشبختانه همه مردم آگاه شدن به حرفایش. بله به هر جهت درست میفرمایید عزیزم، درست میفرمایید. همونطوری که شما اشاره کردید اینها همشون از یه قماش هستن. بله و متاسفانه مردم ایران به هر حال مجبورن، بعضیاشون مجبورن رأی بدن، خب کاریش نمیشه کرد. درست میفرمایید عزیزم، درست میفرمایید. خیلی خوشحال شدم. ممنونم از محبتتون. همیشه میبینم و از برنامه شما واقعا لذت میبرم. قربون شما، لطف داریم برادر من. یک سوال دیگه ای هم داشتم اگر اجازه بفرمایید.
الو جانم گوش میکنم عزیز. من سوالم اینجاست که چطور تمام این پیامبران که حالا از حضرت مسیح گرفته یا حضرت موسی گرفته عیسی گرفته، تمام اینها همیشه از سرزمین کشورهای عربی همیشه رشد کردن. یک پیامبر در آمریکا نبود، اون موقعی که آمریکا نبود، یه پیامبر در چین نبوده، یه پیامبر از کشورهای مثل آفریقا نبوده، اونا پیامبر نداشتن. چجوریه فقط همیشه از این کشورهای عربی پیامبر اومده؟ بله بله، ممنونم عزیزم، سوال دیگر نداریم. خیلی متشکرم، وقت شما رو نگیرم. قربان شما، قربونتون برم عزیزم. ببینید، این داستان پیغمبر بازی مربوط است به تاریخ یهود، همش یهودی بوده، غیر یهودی که نداریم که عزیزم، همه یهودی. یعنی این داستان مربوط است به تاریخ یهود، میتولوژی یهود، تاریخ یهود. ابراهیم یهودی، اسماعیل یهودی، اسحاق یهودی، موسی یهودی، نوح یهودی، مسیح یهودی، اینا همه تاریخ یهود هست. خب بعد این داستان ها پراکنده شد، در واقع مسیح که آمده علیه سختگیری متعصبان یهودی که در اسرائیل بودن اقدام کرده، یه انتیتزی بوده است به خشک مغزی متعصبات دینی در اونجا. و خب آموزه‌هاش هم که میدانیم که حضرت مسیح بسیار بسیار انسانی است، عیسی مسیح مرد بزرگی بوده، اما هیچ کس از آسمان نیامده، اصلا این خلاف عقله، این ممتنع، میسر نیست، نمیشه که باشه، نمیشود چنین چیزی. اینها مربوط است به اینجا. بعد دیگه حالا بالاخره دیگه یه کسی هم پیدا شد از بین اعراب که این داستان ها باورش شد و این کار کرد. اینها 124 هزار پیغمبر، 123,999 یهودی است، یکیش عرب. و عرض کردم یک روز که دلیلش، که یکی از دلایلی که اینا به این رد شد، یکیش بافت قبیلگی بوده و رئیس قبیله که همه کاره بود، همین داستان رو نسبت به خلقت و اینها دادن. یکی هم خشکسالی و بیابی که دائم برای برکات اینها به آسمان‌ها نگاه می‌کردن، در چین و در هندوستان به واسطه برکات زمینی، رودخانه‌های پرآب، هر چی می‌خواستن بود، نگاه به زمین بود و به آدما بود، هیچ کسی از آسمان نیامد. شما تشبیه هندوستان قدم به قدم رودخانه‌های پرآب هست، برای یه چکه آب هر سبت که نگاهشون دائم به آسمان بود، ای خدا از کجای چکه آب میاد؟ شما برید نگاه کنید، تا نباشید در اون محیط متوجه نیستید که یک چاه چه معنی میداد. ممکن بود بین یک چکه آب اینجا یه ذره که یه لیوان آب بخوری یا مشت آب بخوری، تا هیچ آب بعدی ممکن بود 100 فرسنگ راه باشه. تشنه بودن اینها، همه نگاهشون به آسمان بود. اگر به ساختمان بهشت نگاه کنید، اونجا آب هست و درخت هست. چرا؟ چون نداشتن خب تو این بیابان‌ها آب و درخت. اینا چیزای روانی بوده، مربوط به محیط بوده. و از اینام که فرمودید، اینها همشون یهودی بودن، که البته حالا اگر ما مصر رو جز آفریقا حساب کنیم، تاریخ یهود برمیگرده به اطراف مصر، که اینها شبانان بودن، گوسفندداران بودن. بعد در دوره‌های مختلف همین فرعون‌ها آمدن در مصر، وارد کسب و کار و کشاورزی شدن و بعد هم که عرض شد که مهاجرت کردن به سواحل رود اردن و داستان اسرائیل و غیره و اینا. اما هیچ کس مدعی نشد که واقعا به حقیقت. بزرگترین ادعا این هست که موسی کلیم الله است، یعنی مورد خطاب یهوه واقع شده. تنها کسی که گفت مستقیم گفت که من هر شب خدا برام پیغام میاره و اینها، همین رفیق خودمون بود، پیغمبر خودمون بود، چون بغیر هم باور کرده بود، غافل از این که این کتابش کدوم آسمانی نبودن که. بابا این تورات رو یهودی ها نوشته بودن آقا جان، 700 سال پیش از میلاد خاخام های یهودی این تاریخ رو نوشتن. تاریخ بود براشون، نه تنها تاریخ بود، کتاب قانون بود براشون. و انقدر این رو محترم میداشتن که نمیخواستن هیچ کس از اینا آگاه بشه، هرگز اینا داستان ها رو به غیر یهودی نمیگفتن. داستان حوا و آدم و این داستان ها که هست در تورات اینا، بعد با شمشیر عربا تحمیل شد به همه دنیا، داستان ها پراکنده شد. سخت نگهداری میکردن یهودیان که برای دینشون تبلیغ نمیکردن. این دین اسلام عربی شده آیین یهود هست،
همه چیزش رو نویسی یهود هست پدر جان. شما یه چیزشو بیاد بگید که یهودی نیست، از چیزهای سنتش و قوانینش و اینها. آیین یهوده گرفتن با فرهنگ عربی، این رو تیلورش کردن، خیاطیش کردن با فرهنگ عرب، یک مقداری هم از آیین زرتشت اضافه کردن و اساس کارش یهودیست. رونویسی به عجب این که حالا باستی در این باب هم صحبت کرد که چرا انجیل رو کاپی نکردن، چرا تورات که بسیار قدیمتر از انجیل بود کپی کاری شد. این یک داستان دیگریست. پیغمبر این بزرگترین آدم ما راضیست، محمد بن زکریا. من گفت آقا چنین امری محاله، این خلاف عدل خداوندی است که یک نفر رو برکشه و بخواد بر همه مسلط کنه به عنوان پیغمبر. امر محالی است، غیر ممکن هست، نمیشه. بفرمایید قربان. درود بر شما. سلام. سلام بر شما. خواهشم خیلی مشیری. متشکرم عزیزم. بفرمایید. آقای مشیری شما یه مطلبی فرمودید، مثلا تعجب کردم از شما. یعنی من دو سال برنامه‌تون رو دارم نگاه میکنم. یکی اینکه شما اصلا 30 سال تو این مملکت نبودید، چجوری مثلا به راحتی میتونید بگید که من رأی میدم به این دلیل، رأی نمیدم به این دلیل و به این دلیل. من الان یه مطلبی عرض میکنم، دو مسئله اساسی. یکی اینکه فرض کنیم آقایون اصلا مطلق مادرزاد دوست، خب با این شرایط آیا یه دزدی باشه که به حریم خصوصی آدم تجاوز نکنه بهتره، یا یه دزدی که به حریم خصوصی آدم تجاوز میکنه؟ من فکر میکنم همه یک دلیل. عزیزم اجازه بدید. نه من توضیح دادم عزیز دلم، من توضیح دادم، گفتم ما با مشکلات ایران دست به گریبان نیستیم. هموطنان ما داره اجبار شده از استیصال از بد به بد، از بدتر به بد پناه میارن. من اینجا لاقل 10 بار گفتم خدمتتون. حالا بفرمایید. مطلب دومی که اصلا دموکراسی چیزی نیست که بذارید این آقا بفرمایید دموکراسی. تو همین آمریکایی که میگم مهد دموکراسیه، هنوز تو خیلی از ایالت‌هاش مبارزه دارن میکنن برای آزادی‌های مدنی، مثلا چه میدونم برای هم جنس گراها یا ایالت‌هایی که مشکلای دیگه دارن. و چطور متوقع داریم تو ایران یه دفعه دموکراسی باشه؟ من اعتقاد دارم دموکراسی تو ایران و تو هر کشوری به ایران که جهان سومه پله پله بعد پیش بره. حالا شاید این پله در نظر شما مثلا بین بد و بدتر باشه، ولی بازم یک قدم به جلوه. دادم خواهد سکوت کنه و ما جواب سکوت رو گرفتیم. چی شد مثلا نرفتیم رأی بدیم دوره قبل؟ احمدی‌نژاد توش در اومد. بله گفتم اینا رو هم گفتم. شش عزیزم درست میگی، از یک زاویه درست اجازه به توضیح بدم. امر دیگری ندارید؟ نه از تلفن عزیزم. بله عزیزم قربونتون برم، من خدمت شما توضیح دادم که ایران که بیافرا نیست. قربونتون برم ایران اولین درد همینجاست، شما توجه نفرمودید. خواهش میکنم برید لااقل این دو کتاب کسروی رو بخونید، تاریخ مشروطه جلد اول و 18 ساله آذربایجان که میشود جلد دوم تاریخ مشروطه، خاطرات یحیی رو بخونید. بخونید آقا کتابا رو بخونید ببینید چه خبر بوده 100 سال پیش. مملکت ما در 1907 انتخابات آزاد درست داشته. چه چیزی به پله پله؟ حالا 500 سال دیگه ما باید صبر کنیم تا این یعنی دزدا بیان مملکت ما رو غارت کنن، مردم ما رو بکشن که بعد ببینیم چه میشه؟ این داستان گی که میفرمایید یک امر جدیدی است در آمریکا، شروع شده تازه که گی عروسی کنن. شما نگاه کنید به دوره اول مجلس شورای ملی. آقا این که تاریخ مملکت بنده و شماست عزیز دلم. من به پله پله شما متوجه هستم چی میفرمایید. این مطالب شما رو بنده توضیح دادم، نه اینکه ندادم، شاید نگاه نکردید یا توجه نفرمودید یا اونی که خودتون میخواد میشنوید. 100 بار من توضیح دادم که ما اینجا حق نداریم تعیین تکلیف کنیم برای مردم داخل. عرض کردم بنده اینجا جستجوگر ایدئال ها هستم. 1000 بار این شعر رو خوندم که کس نیاید به زیر سایه بوم، بر همای از جهان شود معدوم. 1909 1910، یعنی ایران پیش از بسیاری از کشورهای دیگر عرض کنم که مجلس داشت و نمایندگان داشت، انتخابات صحیح و درست داشت. ما شما دارین راجع به ایران صحبت میکنیم. چگونه است که مغولستان
که محل به قول تاریخ آدم کشان و خونخاران عجیب و غریب بوده که دنیا رو خراب کردن با شمشیر، یک شبه دموکراتیک شد. حالا ما باید پله پله چند سال بریم؟ 130 سال که زور زنیم نشده. اینقدر خودتون دست کم نگیرید دوست محترم، قربونتون برم. آخه این چه حرفیست که شما میزنید که بین یکی که دزده و به زن آدم تجاوز میکنه، یکی دزده و تجاوز نمیکنه، بریم به اون دزده که تجاوز نمیکنه رأی بدیم؟ یعنی ما اینقدر بیچاره و بدبخت و عرض کنم که فرومایه شدیم که به این چیزا میفهمم من شرایط ایران رو چگونه است. دوست عزیز، بنده عرض کردم، بنده یکی که خدمتتون هستم معتقد نیستم که بین بد و بدتر بایستی بد رو انتخاب کرد، بایستی که نه بد رو انتخاب کرد نه بدتر رو، کوشید برای بهتر. آخوندها میخوان ما همین کارو بکنیم عزیز من، آخوندها برای تداوم این نظام میخوان همین بازی ها رو ادامه بدن، من و شما همین حرفا رو بزنیم. وقت ما تمام شد. هموطنان گرامی، با درود بر شما هموطنان عزیز و بزرگوار در هر جا که هستید، همزبانان گرامی، سامان من اشاره کرد وقت ما تمام شده است. تا برنامه دیگر که فردا شب خواهد بود و در باب تاریخ فلسفه صحبت میکنیم، شما رو به خداوند بزرگ و مهربان ایران زمین میسپارم. درود بر شما، جاوید ایران زمین، زنده باد دموکراسی، دور باد استبداد از هر نوع، شیخ شاه، زور نمیدونم چی، عرض کنم که توتالیتر، اولیگارشی، دور باد همه اینها. تا برنامه دیگر.